بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 893 که عبارت از پولمنری آرتری کاتتر و یا سوان گنز کاتتر می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض جوان 30 ساله می باشه. مریض نزد شما به امرجنسی رو میارن امرا با دردهای شدید بطنی و قیاد از 2 روز به این طرف. همچنان مریض از قبضیت ها هم در این مدت شاکی می باشه که امرا با عسرت تنفسی هم می باشه. قرار اکایه مریض، طفل مریض اخیراً انتان ویروسی را گذشتانده می باشه و شاید هم که انتان ویروسی را از طفل خود گرفته باشه. مریض از کدام اعراض و علائم دیگر شاکی نمی باشه. نقطه نظر پست، مدیکال هیستوری، سرجیکال هیستوری، آلرژی و فامیلی هیستوری کدام نقطه مثبت نزد مریض دیده نمیشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری، مریض سیگرت کش بوده اما از مشروبات الکلی و دراگ استفاده نمیکنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن و وایتال ساین یک شخص جوان بوده در حالت دیسترس قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض رستینگ تاکیکاردیا و رستینگ تاکیپنیا نزد مریض دیده میشه. بی ام آی مریض 31.9 یعنی مریض چاق هم می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات بطنی، بطن مریض به صورت عموم دیستنشن و تندرنس می داشته باشه. البته رکتال اگزامینیشن نزد مریض صورت میگیره گوایک نگاتیو یعنی خونریزی نمی داشته باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض unremarkable می باشه. در معاینات لابراتوری در CBC مریض یک لوکوسیتوس 23.6000 می داشته باشه. همچنان مریض هموکانسنتریشن یعنی هموگلوبین مریض 16.8 بلند می باشه. مریض بندیمیای 12% هم می داشته باشه. کوآگولیشن پروفایل در حالت نرمال می باشه. همچنان در معاینات CMP مریض شکر خون مریض 1004 فوق العاده بلند، بیون و کراتین مریض هم بلند می باشه. نزد مریض سویدو هایپوناتریمیا یعنی سودیم خون مریض 127 پایین می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین با بلند رفتن شکر خون از 100 با بالا هر 100 بلند رفتن شکر خون سودیم خون 1.6 پایین میاره. همچنان نزد مریض هایپرکلیمیا و هایپوکلوریمیا هم دیده شده میدانه. بایکار به مریض 8 فوق العاده پایین، اناین گپ مریض 38 یعنی های ناین گپ متابولیک اسیدوسیس می داشته باشه. دلتا گپ در نزد مریض 28 مریض متابولیک الکالوسیس هم می داشته باشه. در معاینات کبدی بیلیروبین و ALT و AST مریض تا اندازه بلند می باشه. همچنان در ارتریال بلاد گاس مریض pH خون مریض 6.85 سویر اسیدیمیا هایپرونتیلیشن و های A گریدین هایپاکسیمیا نزد مریض موجود می باشه. تروپونین مریض 14 فوق العاده بلند می باشه.
همچنان الکتروکاردیوگرام نزد مریض صورت میگیره ساینس تاکیکاردیا و ST elevation در inferior lead یعنی lead 2 3 و AVF دیده شده میدانه، یعنی مریض inferior MI هم می داشته باشه. در این وقت اکوکاردیوگرام به صورت عاجل در امرجنسی روم نزد مریض صورت میگیره. left ventricular function به صورت عموم پایین بوده، ejection fraction در حدود 30% یعنی فوق العاده پایین می باشه. همچنان کتسکن ابدومن نزد مریض صورت میگیره، پانکراتایتس نشان میده. البته امیلیز و لایپیز مریض فوق العاده بلند می باشه. در این وقت حالت عمومی مریض وخیم شده، مریض به respiratory distress داخل میشه، مریض انتوبیت کرده به میکانیکل ونتیلیتر در امرجنسی روم کنکت میکنن. اسم و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان مولتی سیستم ارگان فیلر یعنی respiratory فیلر، رنال فیلر و همچنان مریض inferior wall MI هارت فیلر می داشته باشه. مریض در مدیکال ICU بستر میکنن. ابتدا برای مریض 2 لیتر نورموسلین به صورت بولس و همچنان نزد مریض بایکارب دریپ هم چالان میگرده. البته VBG مریض هر 4 ساعت زیر مانیتور میگیرن. همچنان CCU و یا کاردیولوژی تیم برای ST elevation MI کانسلتیشنش هم گرفته می شود. این وقت مریض انیوریک بوده، یعنی یورین اوپوت مریض زیرو می باشه. بناه نفرولوژی کانسلتیشن گرفته شده، مریض امرا با همودیالیز تداوی می کنن. بعد از همودیالیز قسمی که شما می بینین شکر خون مریض، بیون کراتین بایکارب مریض همگی به طرف نرمال شدن میره. همچنان سیروم لاکتیت 2.1 پایین می آید. اما تروپونین مریض هنوز هم بلند می باشه. این وقت دکتر جوان ما چون مریض در یک حالت شاک قرار می داشته باشه، از شما سوال می کنن که کدام شاک؟ آیا مریض کاردیوجنیک شاک، آیا مریض هایپوولیمیک شاک و یا دیستریبیوتیو شاک و یا سپتیک شاک به خاطر اکیوت پانکراتایتس می داشته باشه؟ برای مریض چی مقدار فلوید داده شود و از کدام وازوپرسور باید استفاده گردد؟ البته به منظور اهل ای سوالات شما به سوانگنز کاتتر و یا پولمنری ارتری کاتتر ضرورت دارین. نزد مریض پولمنری ارتری کاتتر و یا سوانگنز کاتتر داخل میشه. البته پولمنری کپلری ویج پرشر که در حالت نرمال 8 to 12 در اینجا ابدا تا اندازه بلند می باشه. کاردیاک اوتپوت مریض در حدود 5.1 لیتر در حالت نرمال می باشه. سیستمیک واسکولار رزیستن 961 در حالت نرمال می باشه. میکس وینوس اکسیژن سچوریشن 37 فوق العاده پایین می باشه که دلالت به عدم کفایی اکسیژن دلیوری نزد مریض می نماید. ریپیت لاکتیت لیول 4.2 بلند می باشه که دلالت به عدم کفایی اکسیژن دلیوری یعنی انساج در این وقت خوش نمی باشن. در این وقت دکتر جوان ما تصمیم میگیره که مقدار فلوید به 150 ml در یک ساعت نورموسلین اضافه نمایند. دوباره نزد مریض پولمنری ارتری کپلری ویج پرشر هنوز هم در حدود 19 بلند، پولمنری ارتری پرشر 51 بر 11 بلند، CVP مریض 13، کاردیاک اوتپوت مریض بلند میره 7.5 لیتر پر منیت، مین ارتریال بلاد پرشر در این وقت 63 می باشه و سیستمیک واسکولار رزیستن مریض پایین میگرده. اگر این نقاط با هم دیگر وصل کنیم، مریض یک میکس پیکچر یعنی کاردیوجنیک و همچنان دیستریبیوتیو شاک می داشته باشه. واریدهایی را که دکتر جوان ما درباره سوانگنز کاتتر و یا پولمنری ارتری کاتتر برای ما جمع آوری کرده قرار زایل می باشه. پولمنری ارتری کاتتر که به نام سوانگنز کاتتر و یا فلوتینگ بالون تیپ پولمنری ارتری کاتتر هم یاد میشه، معمولا استدباباتش اخیراً در امریکا کم شده می باشه.
در سوالات بورد مدیسن معمولا سوال میگرده که آیا وفیات مریضای شاک وقتی که امرا با پولمونری ارتری کاتتر تداوی میشن بهبود میافه، جواب منفی می داشته باشه. یعنی در وفیات مریضا پولمونری ارتری کاتتر کدام تاثیرات مثبت نمی داشته باشه. اما یک سلسله انفارمیشن فیزیولوژی و همچنان همودینامیک و اکسیمتری بر ما میده که در تشخیص، تداوی و انظار مریضا فوق العاده مؤثر می باشه. البته در اینجا دکتر جوان ما برای شما ست پولمونری ارتری کاتتر و یا سوانگنز کاتتر نشان میده. البته طول پولمونری ارتری کاتتر در حدود 110 سانتی متر بوده. چندین پورت داره که یکی پورت از او به نام پراکسیمال پورت یاد میشه که معمولا در رایت اتریوم ختم میگرده. دیگه عبارت از دیستال پورت می باشه که معمولا برای میجرمنت پولمونری کپلری ویج استفاده می گرده. پورت سومیش کاردیاک اوتپوت تعیین می کنه. پورت چهارمش بالون تپ و یا برای انفلیشن بالون استفاده می گرده. این سلاید هم که از تکست بوک استفاده شده در بالا پولمونری ارتری کاتتر بعد از انفلیشن بالون نشان می دهند. البته موقعی که از آی جی و یا سبکلیوین وین پولمونری ارتری کاتتر داخل میشه، بعد از 20 و یا 15 سانتی متر در آر ای و یا رایت اتریوم میرسه. البته وقتی که بالون در اینجا شما انفلیت کنین، در اون وقت ویو رایت اتریوم برای شما اینجا نشان میده که معمولا up to 8 mm of mercury می باشه. بعد از RA معمولا پولمونری ارتری کاتتر در رایت ونتریکولر داخل میشه که موجه رایت ونتریکولر برای شما اینجا نشان میده که معمولا سیستالیک پرشر در حدود 20 تا 25 mm of mercury در رایت ventricle و diastolic pressure در حدود 6 to 12 mm of mercury می باشه. بعد از اون موقعی که پولمونری ارتری کاتتر بعد از انفلیشن بالون عمیق‌تر داخل میشه، در پولمونری ارتری داخل میگرده که البته در اینجا بعد از ویو پولمونری کپلری ویج پرشر که معمولا در حالت نرمال 6 to 12 mm of mercury می باشه نشان داده میشه. البته یادتان باشه که پولمونری ارتری کاتتر در پولمونری ارتری سیستالیک پرشر پولمونری ارتری 20 تا 25 mm of mercury و دیاستالیک پرشر در حدود 4 تا 8 mm of mercury می باشه. در این کارتون هم برای شما نشان میده موقعی که پولمونری ارتری کاتتر بعد از تقریبا 15-20 سانتی متر داخل میشه از آی جی، معمولا در آر ای و یا رایت اتریوم و در اینجا موجه و یا ویو رایت اتریوم برای شما به بسیار وضاحت ACV ویو نشان میدهند. بعد از او در رایت ونتریکولر داخل میشه که موجه در قسمت پایین به وضاحت نشان داده شده میتونه. پیک سیستالیک پرشر معمولا 20 تا 30 mm of mercury می باشه. البته بعد از او اگر اینجا متوجه باشین RA و یا رایت اتریوم پرشر نشان میده، رایت ونتریکولر پرشر نشان میده، پولمونری ارتری پرشر نشان میده. بعد از او که شما پیشتر میرین در یکی از شعبات پولمونری کپلری ویج پرشر برای اینجا به وضاحت برای شما نشان میده. در اینجا هم پولمونری ارتری کاتتر بعد از این که داخل اجواف قلبی میگرده و با مانیتور کنکت میشه نشان میدهند. استطبابات پولمونری ارتری کاتتر معمولا برای تشخیص تایپ شاک که آیا شاک هایپوولیمیک، آیا کاردیوجنیک، آیا دیستریبیوتیو و یا ابسترکتیو شاک می باشه، پولمونری ارتری کاتتر تشخیصش برای ما میده. البته بعد از تشخیص ما میتونیم تداوی مخصوص امو مرض و یا امو حالت شاک نزد مریض انجام بدیم. همچنان پولمونری ارتری کاتتر در انظار مریضا هم برای ما کمک می نماید. همچنان دکتر جوان ما اینجا استطبابات پولمونری ارتری کاتتر در اپ تو دیت برای ما نشان میده. البته برای تشخیص تایپ شاک که آیا هایپوولیمیک، های کاردیوجنیک، ابسترکتیو
شاک نزد مریض ها موجود می باشه، پولمنری ارتری کاتتر همچنان برای تشخیص و برای تداوی از او هم برای ما کمک می نماید. این سوال که از امریکن کالج آف چست فیزیشن گرفته شده، یک مریض 92 ساله را نشان میده که امرای پولمنری ادما، رسپیراتوری فیلر، انتیریور وال ام و یک حالت شاک نزد شما مراجعه میکنه. البته تروپونین نزد مریض مثبت، EKG، anterior wall، ST elevation changes و همچنان نزد مریض pulmonary capillary wedge pressure در حدود 30 نرمال 8 تا 12 می باشه و کاردیاک اندکس مریض 1.5 پایین می باشه. سوال شما میشه که وفیات از این مریض چند فیصد می باشه؟ اگر در این شیما توجه کنین، مریضایی که در یک حالت کاردیوجنیک شاک نزد شما مراجعه میکنه، یعنی نزد مریض کاردیاک اندکسش کمتر از 2.2 و ویج یا پولمنری کپلری ویج پرشر بالاتر از 18 می باشه، وفیات از این مریضا در حدود 51% می باشه. بناهن باید به خاطر داشته باشین که پولمنری ارتری کاتتر در انظار مرض هم بر ما کمک میکنه. معلومات را که ما میتونیم از پولمنری ارتری کاتتر و یا سوانگنز کاتتر به دست بیاریم، یکی عبارت از همودینامیک که به رنگ سبز نشان داده شده و دیگه عبارت از اکسیمتریک که به رنگ سرخ نشان داده شده می باشه. البته ما میتونیم کاردیاک اندکس، استروک اندکس، سیستمیک واسکولار رزیستنت، پولمنری واسکولار رزیستنت، لفت ventricular work اندکس، right ventricular work index، left ventricular stroke work index و همچنان right ventricular stroke work index ما در نزد مریضا تعیین کنیم. در قسمت اکسیمتری در نزد از این مریضا capillary oxygen content، venous oxygen content، arterial oxygen content، arterial venous oxygen differences، oxygen consumption، oxygen delivery، همچنان oxygen extraction و شنت برای ما معلومات میده. در قسمت همودینامیک باید به خاطر داشته باشین معمولاً بلاد پرشر عبارت از فانکشن کاردیاک آوتپوت مولتیپلای سیستمیک واسکولار رزیستنت می باشه. کاردیاک آوتپوت از کامبینیشن و یا مولتیپلیکیشن هارت ریت همراه با استروک والوم می باشه. استروک والوم نتیجه فانکشن آفتر لود، پری لود و کانترکتیلیتی قلب می باشه. بناهن وقتی که مریضا همراه با یک حالت شاک نزد ما مراجعه میکنه، پولمنری ارتری کاتتر میتونه که با یکی از این فاکتورهای پایانی ما مریضا را مورد تداوی قرار بدیم. این سوال که از بورد مدیسن گرفته شده، آلات مختلف شاک نشان میده همراه با همودینامیک در پولمنری ارتری کاتتر، یعنی فشار خون، آر پرشر، pulmonary artery pressure، wedge pressure، cardiac output، stroke volume، heart rate و systemic vascular resistance. البته شما سوال میشه که هر کدام از این مربوطی کدام شاک می باشه. اگر که سوال ایر مورد مطالعه قرار بدیم در یک حالت شاک می باشه، pulmonary capillary wedge 26 فوق العاده بلند می باشه. کاردیاک آوتپوت نزد مریض پایین و سیستمیک واسکولار رزیستنت فوق العاده بلند می باشه که البته این دلالت به کاردیوجنیک شاک می نماید. سوال بی، هم مریض در حالت شاک می باشه، پولمنری کپلری ویج فوق العاده پایین، کاردیاک آوتپوت پایین، تاکیکاردیک و همچنان سیستمیک واسکولار رزیستنت فوق العاده بلند می باشه که دلالت به هایپوولمیک شاک می نماید. سوال سی، این هم در حالت شاک می باشه اگر شما توجه کنین آر پرشر مساوی به diastolic pulmonary artery pressure مساوی با ویج، systemic vascular resistance بلند می باشه که دلالت به obstructive shock در اثنای diastolic و یا cardiac tamponade می نماید. سوال دی، سوال دی هم در حالت شاک می باشه اگر شما توجه کنین در نزد از این مریض pulmonary artery pressure فوق العاده بلند، هم سیستولیک و هم دیاستولیک، ویج پایین، کاردیاک آوتپوت پایین، تاکیکاردیک و سیستمیک واسکولار رزیستنت بلند می باشه که این مریض ما در یک حالت ابستراکتیو شاک و یا پولمنری امبولیزم در اثنای سیستول می باشه.
بالاخره جواب سوال ای هم در حالت شاک می باشه. اگر این مریض توجه کنین، کاردیاک اوتپوت مریض فوق العاده بلند و سیستمیک واسکولار رزिस्टنس فوق العاده پایین که دلالت به دیستریبیوتیو شاک و یا سپتیک شاک می نماید. دکتر جوان ما از اپ تو دیت عین فایندینگ یا تشخیص تفریقی شاک های مختلف در اینجا برای شما نشان میده. همچنان اختلاطات پولمونری ارتری کاتتر یکی عبارت از اختلاطات آنی که در او جمله بلیدینگ، همچنان اریتمیا، ایر امبولیزم، نوموتورکس و کاتتر مالپوزیشن می باشه. اختلاطات لیت شامل انفکشن، پولمونری ارتری کاتتر مایگریشن، نرو انجوری و مایوکاردیال پرفوریشن می باشه. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.